سرخط خبرها. آمار رسمی مبتلایان به کرونا در ایران از 20,000 نفر گذشت. ارتش در قم پایگاه‌های غربالگری ایجاد کرد. مرگ بیش از 320 مبتلا به کرونا در اسپانیا طی یک روز. در ایتالیا هم صدها پزشک به کانون‌های بحران فراخوانده شدند. مسافران افغان سرگردان در هند، لغو پروازها بعد از شیوع کرونا مسافرانی که برای درمان رفته بودند گرفتار کرد. و مبادله دو زندانی ایرانی و فرانسوی، فرانسه از ایران خواست فریبا عادل‌خواه را هم آزاد کند. سلام، خوش اومدید به یک بخش خبری دیگه از تلویزیون فارسی و بی بی سی. در ایران وزارت بهداشت میگوید برای شناسایی مبتلایان به کرونا 40% مردم غربالگری شدند. ارتش هم برای غربالگری مبتلایان به در قم مستقر شده. در همین حال رئیس جمهوری گفته دیروز سفرهای نوروزی 70% کاهش داشت. آمار رسمی مبتلایان شناسایی شده از 20,000 نفر فراتر رفته. همچنین طبق گزارش وزارت بهداشت از دیروز بیش از 120 نفر دیگر جانشان را از دست دادند. فرین عاصمی گزارش می‌دهد. 3,000 تخت بیمارستانیشون الان آماده است. حسن روحانی خواستار خلوت شدن بیمارستان‌ها شده. بیمارستان رو جایی که ضروری است بریم، تخت بیمارستان رو وقتی ضروری است اشغال کنیم، تخت آی سی یو رو وقتی کاملا ضروری است در اشغال قرار بدیم. چون تمام این بحثایی که ما میکنیم یکی از دلایلش اینه که یه دفعه پیک نره بالا. آقای روحانی حتی گفت دولت به دنبال این است که به کسانی که اینترنتی خرید میکنن تخفیف داده شود. هدف اینه که مردم در یک نقطه خاص متراکم نشن. اصل اینه که مردم حتی الامکان از خونه خارج نشن. لطفاً به خاطر سلامتی خودتون و عزیزانتون در خانه بمانید. پزشکان و مقام‌های مختلف درمانی و دولتی در روزهای گذشته بارها از مردم خواستند به سفر نوروزی نروند و راه قطع زنجیره انتقال کرونا را ماندن در خانه و رعایت فاصله با دیگران دانستند. یه لطفی بکنید با دیگه دور بزن مده که دو سمت خیابون تحویل بگه من ورود معذرت میخوام. سرپرست هلال احمر ایران گفته در 3 روز آخر سال نزدیک به 3,000,000 نفر در این کشور به سفر رفته و 2,400 نفر آنها علائم کرونا داشتند. در بسیاری از جاده ها طرح غربالگری و تبسنجی مسافران اجرا شده. ارتش هم برای غربالگری بیماران مشکوک به کرونا 30 پایگاه در استان قم برپا کرده. بر اساس آخرین آمار وزارت بهداشت ایران تا به حال 20,610 نفر مبتلا به کرونا شناسایی شدند. 1,556 نفر از آنها جانشان را از دست دادند و 7,635 نفر بهبود پیدا کردند. مقام‌های بیمارستانی و بعضی از نمایندگان مجلس می‌گویند تعداد واقعی مبتلایان بیشتر از آمار رسمی است. سلام علیکم، بسم الله الرحمن الرحیم. الکل صنعتی آذرشیمه. همزمان مصرف الکل تقلبی در بعضی از استانهای ایران بیشتر از کرونا قربانی گرفته. اورژانس استان فارس گفته تا به حال 475 نفر در این استان با الکل تقلبی مسموم شده و 66 نفر جانشان را از دست دادند. شایعه پیشگیری از ابتلا به کرونا در صورت نوشیدن الکل و ممنوعیت فروش مشروبات الکلی موجب شده بسیاری به مشروبات الکلی دستساز و تقلبی روی بیاورند. فرین عاصمی، بی بی سی. 75% الکل. از دکتر امین مقدم متخصص ایمنی شناسی پرسیدم غربالگری در حال حاضر چطور میتواند به کاهش شیوع این ویروس در ایران کمک کند. همونطور که هممون میدونیم و در این هفته ها بارها شنیدیم، یکی از کارهای بسیار مؤثر در جلوگیری از بروز اپیدمی غربالگری در وهله های ابتدایی بیماریه. یعنی کاری که کشورهای مثل هند و ژاپن و روسیه خیلی به سرعت انجام دادن، اینی که آیا غربالگری بعد از اینکه بیماری به سرعت شیوع پیدا کرده و ده ها هزار یا بیشتر رو گرفته چقدر مؤثره. میشه گفت که اگر همراه بشه با به اصطلاح عوامل دیگه مثل نگه داشتن مردم تو خونه، جدا کردنشون در مناطق به اصطلاح جمعی، بله تاثیر خواهد داشت. به خاطر اینکه بعد از اینکه مدت ها هفته ها 3-4 هفته مردم از هم جدا باشن، ریت
یا نرخ به اصطلاح بروز بیماری و انتقالش کم میشه و اون موقع خیلی موثره که پیدا کنیم که چه کسایی بیمار هستن و بتونیم روی اونها خیلی تکیه کنیم تا بیماری رو شکن کنیم. و همزمان شنیدیم که سازمان جهانی بهداشت هم از به جوانان در واقع توصیه کرده که فکر نکنن اونها هم ایمن هستن در برابر این بیماری و توصیه های جالبی کرده، کمی هم از اون برامون بگید. بله، این بسیار هشدار به جاییه و به نظر من حتی یکم دیره. ما چیزی که میدونستیم از هفته ها قبل آمارهایی بود که از چین، تایوان، کره، به اصطلاح مطالعاتی که چاپ شده و بیرون اومده و وقتی شما به این مطالعات نگاه میکنید میبینید که اتفاقا به پیک یا حد اکثر درگیری این بیماری در افراد از سن 40 تا 55 سال هست. تعداد زیادی بین 30 تا 40 سال هم میگیرن و چون تعداد افراد جامعه خیلی از کشورها تو این به اصطلاح دایره زیاده، یعنی کشورهایی که جوانان، بنابراین به طور کلی کسانی که درگیر میشن که اتفاقا خیلی پیرها نیستن، خیلی کسایی که وسطن. چیزی که خیلی اشتباه گرفته شده اینه که ما میگیم که اغلب مرگ و میر تو کسایی که بیماری زمینه‌ای دارن یا خیلی مسنن. از لحاظ این درسته، ولی اگه شما این رو به اصطلاح به تعداد افرادی که اینو میگیرن نرمالایز کنید میبینید که افرادی که در این میان هستن هم بسیار مهمن، یعنی بین کسایی که بین سنین 30 تا 50 سال هستن. یه مسئله بسیار مهم دیگه که ما راجع به کشورمون باید بدونیم اینه که نرخ بیماری‌های زمینه‌ای که تو کووید 19 میتونه خطرناک باشه، مثل بیماری فشار خون، بیماری‌های قلبی و دیابت، در ایران پایینه. ما از کشورهای آسیای شرق نرخ این بیماری‌هامون بیشتره و در افرادی که با سنین پایین‌تره. بنابراین این هم خودش مسئله مهمیه که ما کسایی که میانسال و جوانان باید مراقب باشن. و سوم مسئله اینه که ما همه خانواده داریم و که هر کسی تو هر سن و سال این بیماری رو میتونه بگیره. حتی اگر شما برید به بیمارستان کشیده نشید، شما میتونید به افراد بسیار نزدیکتون که نسبت به این بیماری حساس‌ترن و مشکلات بیشتری خواهد داشت اونو بدید. میدونیم به طور میانگین هر نفر چند فرد دیگر رو ممکن هست که بیمار کنه؟ بله، ببینید متوسط این موضوع حدوداً 3 نفره، ولی متوسط یعنی اینکه یک نفر ممکنه با رفتار به اصطلاح غیر مسئولانه خودش 10 نفر رو عفونی کنه و یه نفر خیلی که مسئول باشه 0 نفر رو. بنابراین وقتی متوسط میگیرن میشه 3 نفر. دکتر امین مقدم بود، متخصص ایمنی شناسی با ما. اما با ادامه بحران شیوع ویروس کرونا در ایران، مقام‌های جمهوری اسلامی بار دیگر به تحریم‌های آمریکا اعتراض کردند، ولی مقام‌های آمریکایی تاکید می‌کنند که خبری از سبک شدن تحریم‌ها نیست. وزیر خارجه آمریکا دیروز گفت دارو و غذا مشمول تحریم نیست. جزئیات بیشتر از هادی نیلی، خبرنگار ما در واشنگتن. حالا دیگر نشست‌های خبری کاخ سفید درباره بحران کرونا به یک مناسک روزمره دولت آمریکا تبدیل شده. روز جمعه مایک پومپئو وزیر خارجه هم در این جلسه حاضر شد تا درباره هماهنگی‌های بین‌المللی سر مهار شیوع ویروس کرونا توضیح بدهد. اما از او درباره امکان سبک شدن تحریم‌ها علیه ایران در زمانه بحران کرونا هم پرسیدند. همه دنیا باید بداند که کمک‌های بشردوستانه به تهران کاملا در دسترس است و مشمول تحریم نیست. ما به ایرانی‌ها پیشنهاد کمک هم داده‌ایم. من در این باره با دکتر تدروس در سازمان بهداشت جهانی صحبت کردم. هر کاری که بتوانیم انجام می‌دهیم تا راه ورود کمک‌های بشردوستانه را میسر کنیم و اطمینان حاصل کنیم که تراکنش‌های مالی مرتبط با آن انجام شود. داروهایی که به مقصد ایران می روند مشمول تحریم نیستند. تحریم شامل کمک های بشردوستانه نمی شود. آنها با مشکل بغرنجی روبرو هستند و ما می خواهیم کمک های بشردوستانه و دارویی به دست مردم ایران برسد. منتقدان سیاست های کنونی دولت آمریکا می گویند هرچند رسما و روی کاغذ تحریم ها شامل غذا و دارو نیست، ولی در عمل با دشواری هایی که برای معاملات بانکی مرتبط با ایران ایجاد شده، دامنگیر این اقلام هم هست. خود مقام‌های جمهوری اسلامی هم در روزهای اخیر بارها تحریم‌های آمریکا را مانع کمک رسانی به مردم و همینطور اجرای تمهیدات بازدارنده در مقابله با بحران کرونا شمردند. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران در نامه سرگشاده طولانی خطاب به مردم آمریکا از آنها خواسته در مخالفت با تحریم‌های آمریکا فریاد بزنند. او گفته که هر سیاست کوتاه‌بینانه و خصمانه‌ای بخواهد موجب تضعیف نظام پزشکی و محدودیت منابع مالی در مدیریت بحران در ایران شود،
تأثیر مستقیم بر روند مبارزه با این همه‌گیری در سایر کشورها خواهد داشت. در همین حال از موضع‌گیری‌های خود مقام‌های ارشد ایران نیز به نظر می‌رسد فساد و سوء مدیریت در منابع هم در ناکارآمد کردن تمهیدات دولت ایران برای مهار شیوع ویروس کرونا مؤثر بوده. به محل مورد مراجعه کردیم و مشاهده کردیم که قریب 15 میلیون جفت دستکش، 30 میلیون عدد دستکش دفو شده. آنقدر که در گزارش‌های رسانه‌های رسمی هم می‌توان به تکرار گزارش‌های درباره انبار کردن تجهیزاتی شنید که کادر درمانی در ایران شدیداً کم دارد. هادی نیلی، BBC واشنگتن. طی شبانه روز گذشته کرونا در اسپانیا جان بیش از 320 نفر را گرفته که از آغاز شروع این ویروس در این کشور بی سابقه است. در ایتالیا هم دولت 300 پزشک دیگر را به کانون‌های شروع کرونا در شمال کشور فراخونده. آن سوی جهان در کره جنوبی هم دولت هشدار داده اگر مردم از تجمع پرهیز نکنند مراکز مذهبی، ورزشی و تفریحی رو می‌بنده. در آمریکا هم از بیش از 70 میلیون نفر خواسته شده که در خانه بمانند. مرداد فرهمند نگاهی کرده به تازه‌ترین وضعیت مبارزه با کرونا در گوشه و کنار جهان. از خواستگاه کرونا خبرهای خوب می‌رسد. سازمان جهانی بهداشت اعلام کرده که مورد محلی تازه ای از آلودگی به ویروس کرونا در ووهان گزارش نشده. عده‌ای به سر کارشان برگشتند. نیمی از شرکت‌های تجاری خارجی در ووهان نیز کار خود را از سر گرفتند. بی خانمان‌ها مسئله اند. مانند اینجا در ایتالیا، بحرانی ترین کانون کرونا در اروپا. کشوری که پس از چین و ایران بیشترین قربانیان را به کرونا داده. کرونا گردشگری یکی از پایه‌های اصلی اقتصاد ایتالیا را به تعطیلی کشانده. اما ایتالیایی‌ها با فرهنگ تغزلیشان سعی می‌کنند روحیه خود را زنده نگه دارند. پس از ایتالیا، اسپانیا رتبه چهارم را در جهان در مرگ و میر بر اثر کرونا دارد. گردشگری برای اسپانیا نیز نان و آب است. اما کرونا فعلا نان مردم را بریده. مرداد فرهمند، BBC. در بریتانیا 5 میلیون نفر از افرادی که شغل آزاد دارند به کمک فوری دولت نیاز دارند تا از پس عواقب کرونا برآیند. دولت بوریس جانسون دیشب اعلام کرد 80% حقوق کسانی را که در استخدام مؤسسات و شرکت‌های خصوصی هستند تا سقف 2500 پوند پرداخت می‌کند. منتقدان برنامه‌های دولت محافظه‌کار میگن اگر دولت برای افراد دارای شغل آزاد فکری نکنه اقتصاد دچار ضربه جبران ناپذیری میشه. به دستور دولت از دیشب تمام رستوران‌ها، کافه‌ها، سینماها، تئاترها و سالن‌های ورزشی و مراکز تفریحی بسته شد. شهران تبری، روزنامه‌نگار از لندن با ما هست. خانم تبری، انتقادها به هر حال در طول چند روز گذشته به دولت بوریس جانسون هم بوده در مورد روشی که و استراتژی که دولتش در پیش گرفته برای مبارزه با کرونا. چقدر این تصمیمی که دیشب آقای بوریس جانسون اعلام کرد خیال‌ها رو راحت می‌کنه؟ ببینید آقای بوریس جانسون درسته بعضی انتقادها بهش میشه، ولی کلاً احزاب مخالف دولت، احزاب اپوزیسیون دولت در مجموع از سیاست های حزب محافظه کار راضی هستند و این خیلی موضوع مهمیه که در شرایط سخت و الان مثل شرایط جنگ میمونه که منتهای یک جنگی از طرف یه ویروس که نیروهای مختلف با هم یه اتفاق نظر پیدا بکنن. آقای جانسون در این مورد خیلی بد عمل نکرده. من طرفدار حزب او نیستم به تبع و انتقادهایی هم هست، ولی هر کس دیگه ای هم بود در چنین شرایطی میتونست یک نکاتی رو به اصطلاح دیرتر بهش بپردازه. الان آقای جانسون اعلان کرده و به اصطلاح خزانه داری، وزیر خزانه داریش، که بودجه عظیمی 330 بیلیون پوند در اختیار بیزنس ها و کسانی که کار میکنن گذاشته. همونطور که گفتین اونهایی که شغل آزاد دارن هنوز پوشش داده نشده بودن، ولی الان گفته شده که به اونها هم همون پوشش رو داده میشه و 80% درآمدشون رو به طور در ماه میپردازن و به بیزنس ها هم گفتن که سعی کنن
اون 20% بقیه رو تامین کنن. برابر این دارن کارهایی میکنن که احزاب مخالف خیلی باهاش طور دیگه ای نمیتونستن عمل کنن و همه در واقع یک جوری به اصطلاح به طور خوبی غافلگیر شدن که چنین سیاست هایی بعد از 4 ماه که فقط انتخاب شده در پیش گرفته. ولی مهمترین مسئله مشارکت با مردم و اینه که آقای جانسون هر روز داره میاد و با رسانه ها صحبت میکنه و صحبت رو در رو میکنه و این مسئله خیلی مهمیه برای جلب اعتماد و برای جلب همکاری مردم در این دوران بسیار مشکل. در این حال همونطور که شما هم گفتید این بسته کمکی که دولت بوریس جانسون در نظر گرفته بسیار سخاوتمندانه است در مقایسه با کشورهای دیگه، ولی فکر میکنید اگر این بحران ادامه پیدا بکنه در طول چند ماه آینده دولت همچنان میتونه با همین سخاوت پیش بره و حقوق این افراد رو پرداخت کنه؟ تا حالا اینطور گفتن که میتونن، گفتن هر کاری که بتونن میکنن، چون فراموش نکنیم که این مسئله فقط برای مردم نیست، برای اقتصاد و برای آینده مردمه. وقتی کرونا بهش بتونیم پیروز بشه یا بره از بین، اون وقت مسئله اقتصادی، الان مسئله اقتصادی دوچار یک بحران عظیمیه در سراسر دنیا و این اقدامی که دولت آقای جانسون در پیش گرفته یکی از بهترین اقدام هاست برای اینکه نگذارن اقتصاد به اصطلاح برسه به حد اقل، اون وقت برای اینکه از اون پایین ترین حد بالا آوردنش بسیار کار مشکلیه. البته در این مدت دولت دچار قرض زیادی خواهد شد، یه مقداری به اصطلاح پول ممکنه مجبور چاپ کنه که بعدا ممکنه باعث تورم بشه، برای همه اینا دارن فکر میکنن. مهمترین مسئله اینه که مردم الان به این دولت اعتماد کردن و میدونن که این دولت داره کاری میکنه که ضرر این قضیه رو به حداقل برسونه. البته احزاب مثل حزب کارگر و غیره میخوان بیشترین سود رو برای کسانی که طرفدار خودشون هستن، برای کسانی که کم درآمد هستن بگیرن و به نظر میرسه که آقای جانسون چون از طرف کسانی انتخاب شده که افراد کارگر هستند، حوزه های کارگری بودند، خیلی مایل هست که اونها رو راضی نگه بداره و بنابراین به نظر میرسه که سیاست خوبی تا حالا در پیش گرفته. خانم طاهری، اگر خیلی کوتاه بفرمایید، فکر میکنید دولت بوریس جانسون موفق شده به ترس مردم هم فائق بیاد از در مورد این بیماری گرفته تا هجوم بردن به سوپرمارکت ها و جمع کردن مواد غذایی و اینا؟ این هجوم به سوپرمارکت ها یکی از انتقادهایی که به مردم میشه و دولت بدون اینکه بخواد مردم رو متهم کنه به اونها میگه که میفهمه مشکلشون رو، میفهمه ترسشون رو، ولی نباید بترسن. دائم هر روز که صحبت میکنن با مردم میگن نگران نباشین، به اندازه کافی غذا هست، به سوپرمارکت ها هجوم نیارین، اجازه بدین که به اصطلاح مردم دیگه بتونن از این خرید استفاده بکنن. الان سوپرمارکت ها یک ساعاتی رو تعیین کردن برای کسانی که از 60 سال به بالا هستن، برای سالمندان که بتونن بدون ترس وارد سوپرمارکت بشن و محتاج خودشون بخرن. الان در مردم شروع کردن به اقدامات مردمی کردن، در هر محله ای یک گروهی درست کردن که برن به کسایی رو که نمیتونن از خونه هاشون بیرون بیان، از سنین بالا دارن یا به مبتلا هستن، خرید اونها رو انجام بدن. اینها خیلی مهمه که همیاری یکی از شعارهای دولت در حال حاضر به مردم، یکی از چیزهایی که بهشون اعتماد میده اینه که همیاری شما مهم هستش و این همیاری و مشارکت مردم در این پروسه و اینکه فقط دولت به تنهایی نمیتونه با این ویروس مبارزه کنه، یک اتحاد بین دولت و مردم لازم هستش و این فقط در صورتی به دست میاد که مردم به دولتشون اعتماد داشته باشن. به نظر من میاد که تا حالا اینطور که میبینم این اعتماد کسب شده و مردم دارن به دولت هر روز بیشتر اعتماد پیدا میکنن، به خصوص با این برنامه اقتصادی که دولت طرح کرده، پیشنهاد عرضه کرده و مردم فکر میکنن این دولتی هست که به فکرشونه، در نتیجه بیشتر گوش میدن به حرف دولت. ممنونم از شما شهرام طبری، روزنامه کار با ما. نگاهی بکنیم به سرخط خبرهای مهم روز. آمار رسمی مبتلایان به کرونا در ایران از 20,000 نفر گذشت. در قم ارتش پایگاه‌های غربالگری ایجاد کرد.
شمار قربانیان ویروس کرونا در اسپانیا طی یک روز بیش از 320 نفر افزایش یافت. در ادامه این برنامه، فرانسه با تایید آزادی رولان مارشال از ایران خواست فریبا عادل‌خواه را هم آزاد کند. لغو پروازها بین افغانستان و چند کشور دیگر از جمله هند و پاکستان بیمارانی را که برای درمان به این کشورها سفر کرده و قصد بازگشت دارند دچار مشکلاتی کرده. به گفته اداره هوانوردی افغانستان، بعد از شیوع ویروس کرونا در دو هفته اخیر پروازهای داخلی 70% و پروازهای خارجی به افغانستان 50% کاهش داشته. طاهر قادری کاردار سفارت افغانستان در هند از دهلی با ماست. آقای قادری، مشکلاتی به هر حال برای هموطنان افغان شما پیش آمده که در هند در واقع گرفتار شدند. سفارت افغانستان در هند چه فکری برای اونها کرده؟ سلام و درود خدمت شما و همه بیننده های عزیز. خب متاسفانه که تمام دنیا فعلا با این ویروس دست و پنجه نرم میکنه و اینجا در هندوستان حکومت یک مقدار تصامیم پیشگیرانه گرفته. تقریبا 10 روز پیش حدودا اکثریت محدودیت های زیاد را وضع کردن روی خیلی از پروازهای دنیا و بعد افغانستان هم شاملش کردن، که البته با مجرد شنیدن این موضوع ما با هموطنهای افغان ما که در اینجا زندگی میکردن در تماس شدیم و یک تعدادشان از شیوه ها از راه های ترانزیت که میتونستن و تا امشب هم که آخرین پرواز از اینجا به طرف شارجه و به کابل هست اینا از اون طریق رفتن. ولی خب ما همواره تلاش کردیم که در مورد تمام تصامیم و محدودیت هایی که در اینجا داره هر روز وضع میشه و مردم در جریان بگذاریم. حکومت افغانستان فعلا دارد راههایی را میبینه که چگونه او تعدادی که اینجا در هندوستان گیر ماندن و علاقمند دوباره برگشت به افغانستان دارن سهولت برشان ایجاد کنند. ما همین روز همین لحظه که همراه شما صحبت میکنم یک گروپ چت در واتساپ ما ساختیم که از اون طریق با هموطنهای ما اینجا در تماس هستیم و تلاش نهایی خود داریم. همچنین با مسئولان حکومت هند در تماس هستیم که چگونه بتانیم که هر یک از اینا دوباره ملخیر به افغانستان برگردن. ما بخش قبل که با خبرنگارمون در کابل صحبت میکردیم اونها میگفتن که برخی از هموطنان افغان در هند در واقع گرفتار شدن در حالی که نمیتونن، پولی در دستشون نیست که بتونن در طول چند روز آینده در هند بمونن. آیا به اونها هم کمکی میکنید؟ خب ببینین، ویروس کرونا در واقع تمام دنیا با این مبارزه میکنه، تنها شهروندای ما نیستن. با وجودی که من خودم به عنوان مسئول فعلا با جان و دل همه مشکلات شهروندای عزیز ما را درک میکنم، ولی خب از آغاز این بحران ما در تماس بسیار نزدیک با هموطنای ما اینا را از تمام خطرات در جریان گذاشتیم. اما قسمی که خدمت شما عرض کردم، یک تعداد از افغانای ما دوباره برگشتن به افغانستان و یک تعدادش که در اینجا ماندن هم ما مثلا اولین کاری که کردیم ویزای اینا را، چرا اقام ویزای اینا اکسپایر میشد، اولین کاری که کردیم با همکاری حکومت هندوستان ما بر اینا یک ماه دیگه ویزا تمدید کردیم. حتی در صورتی که اینا از میاد ویزایشان در اینجا میگذره قرار نیست که جریمه در اینجا بپردازن. این اولین کاری بود که ما انجام دادیم. بعد ترانزیتایی بود که هموطنای ما باید از راه‌های از شیوه‌های ترانزیتی به افغانستان برگردند. فعلا هم ما دنبال شیوه‌های مختلف هستیم که به اینا کمک بکنیم. اما قسمی که خدمت شما عرض کردم، واتساپ گروپی که فعلا ساختیم، می‌خوایم یک بار ببینیم که چی تعداد هستن اول، بعد از او با البته حکومت افغانستان در کابل حتما برنامه های برای همکاری اینا دارن و تلاش ما ای است که هرچی عاجل با همکاری حکومت هند اینا به افغانستان برگردن. در صورتی که این محدودیت ها در اینجا باقی میمانه، شما یک چیز فراموش نکنین که حکومت هندوستان خیلی تصامیم پیشگیرانه به نسبت خیلی از کشورهای دیگر گرفته. مثلا فردا از ساعت 6 صبح تا 9 شب اینجا منع رفت و آمد عمومی هست. حتی ایالت ها بین هم داد و گرفت دیگه ندارن، یعنی خیلی چیزها در اینجا تعطیل شده. یعنی این واقعیت هایی است که باید در اینجا درک کرد. ولی بدون شک که ما در سفارت و همکارای ما در کابل، بزرگا در کابل، همه در تلاش هستیم که هم راه حل پیدا بکنیم هم به مشکلات اینا رسیدگی بکنیم. ممنونم از شما. طاهر قادری کاردار سفارت افغانستان در هند.
ملخ‌های صحرایی به بیش از 6000 هکتار از مراتع استان سیستان و بلوچستان در جنوب شرق ایران حمله کردند. مقام‌ها می‌گویند سمپاشی این مزارع را شروع کردند. در هفته‌های گذشته صدها میلیارد ملخ به مراتع در شرق آفریقا، جنوب آسیا و ایران هجوم بردند. در ایران شهرستان‌های سرباز، سرقند، فنوج، شهر تیک، کنارک و چابهار درگیر مبارزه با ملخ‌های صحرایی هستند. فرانسه با تایید آزادی رونالد مارشال، شهروند زندانی این کشور در ایران، خواستار آزادی فریبا عادل‌خواه، دیگر زندانی دو تابعیتی شده. مبادله آقای مارشال، محقق فرانسوی، با جلال روح الله نژاد، مهندس ایرانی، بر اساس توافق‌های دولت دو کشور انجام شد. آقای مارشال که 8 ماه پیش در سفر به ایران بازداشت شده بود، به اتهام اقدام علیه امنیت ملی به 5 سال زندان محکوم شد. فریبا عادل‌خواه، پژوهشگر دو تابعیتی ایرانی فرانسوی، همچنان در بازداشت است. جلال روح الله نژاد در 1 سال گذشته در فرانسه زندانی بود. دادگاهی در فرانسه حکم داده بود که او به آمریکا مسترد شود. او به تلاش برای دور زدن تحریم‌های آمریکا و انتقال تجهیزات پیشرفته با قابلیت نظامی به ایران متهم شده بود. از سعید دهخان، وکیل فریبا عادل‌خواه و رونالد مارشال، پرسیدم آیا او از احتمال مبادله آقای مارشال با زندانی ایرانی خبر داشته یا نه. در واقع این بحث مبادله به معنی اخص کلمه رو من نمیتونم در موردش نظر بدم. واقعیتش اینه که مذاکراتی در پیش بود، با توجه به اینکه ما معتقد بودیم که هم رولاند گابریل مارشال و هم فریبا عادل‌خواه هر دو در واقع بیگناه در بازداشت هستند، تمام پیگیریامون رو کردیم، دفاعیاتمون بر همین مبنا متمرکز بوده. اما الزاماً در این سیر مذاکرات و سیر دفاعیات در پرونده ما نتایجی که عیناً می‌خواستیم حاصل نشد، مگر اینکه در مورد اتهام اول خانم عادل‌خواه که جاسوسی در واقع بود، خب ما موفق شدیم قرار منو تعقیب بگیریم، به نوعی از جاسوسی که اتهام اصلی و بنیان پرونده بود تبعید شده بودن و خب 3 اتهام جدید دیگه بهشون اضافه کردن در واقع لحظات پایانی. خب یکی از این 3 اتهام هم که تشویش از آن عمومی بود، خب از اون هم به نوعی تبعید شد. اما در این حال بله، به نوعی میشه گفتش که اون چیزی که در مورد این پرونده تا این لحظه مطرح شده لازم هست که توضیح داده بشه، که خب اطلاعات اشتباهی در واقع از سوی برخی از رسانه‌ها منعکس شده، از جمله اینکه ایشون مشمول تخفیف مجازات شد. خب اساساً ایشون حکمی نداشت که بخواد مجازاتش تخفیف داده بشه. نکته اول و از همه مهمتر اینه و از این منظر باید بگیم که این خبر خب صحت نداره، برای اینکه ایشون در بازداشت موقت بودن مثل خانم عادل‌خواه و اساساً دادگاهی تشکیل نشد، دادگاه 13 اسفند هم رسما تشکیل نشد، حکم حبسی صادر نشد تا بشه اون دو مشمول تخفیف مجازات دونه. و کمی هم از وضعیت فعلی خانم عادل‌خواه میتونید برای ما بگید؟ خب این مسئله مهمیه که عرض میکردم. علاوه بر این نکته دوم اینه که بله، من حتما در خانم عادل‌خواه توضیح میدم. الان خانم عادل‌خواه در زندان هستم، در دوره بازداشت موقت، در واقع 10 ماه هست که در بازداشت موقت هستم و ایشون پروندهشون خانم عادل‌خواه و آقای مارشال با هم 1 پرونده است و اصولا هیچ کدوم از این دو فرد در دادگاه حکمی صادر نشده بود. بله الان ایشون در بازداشت هستن و وضعیتشون هم بعد از اعتصاب غذای تقریبا 50 روزه به لحاظ سلامت دچار مشکل هستن و بیماری کلیویشون بسیار جدیه و خب برای انجام سونوگرافی بیمارستان با تأخیر بسیار زیاد اعزام شده بودن، اما اونم انجام نشد و به زندان برگردیده شدن. سعید دهخان بود، وکیل دادگستری. ممنون از همراهیتون در این بخش خبری.